سلام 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 ماما. سلام، سلام احوال شما؟ سلام. خوبین؟ بهتر شدم؟ آره خیلی. آره خدا رو شکر خیلی خوب شد. اوکی. آره اومدم با وای فای دیگه. آره کجا امروز نقطه خوب میگه سلام سلام پگا سلام جان. امروز خوب نیست. پگاه سلام جان. سلام. سلام پگا جان، چطوری خوبی؟ خوبی؟ مرسی، شما ببخشید خوبی؟ ما خوشحالم لایومون یه میبینم. چند دقیقه با تاخیر من برگزار شد. من آنتنم خواستم ویو رو عوض کنم نشد. آره. آره دیگه خوبی طول شما؟ الان اصلا میشه کرد. تولد مبارک خیلی ممنون، مرسی. عزیزم. انقدر همه مرسی. دوستان لطف داشتن. ممنونم انقدر خودتون از این دیگه همه با پیام. محبت هستی. سلامت باشی. دیگه قربونت. اینترنشنال شده خیلی تولدت باحال. افسانه. آره واقعا داشتن همچین گروه و همکارایی واقعا نعمته، کجای دنیا پیدا میشه. آره به خدا. مرسی، قربونه. مرسی از همه. انشالله که سلامت باشین. قربونتون. قربونت برم، مرسی، شما هم همینطور. آره خواهش ایشالله 120 سال دیگه خودم دوباره تبریک بگم. انشالله. انشالله. شهرام هم از کار زندگی افتاد بیرون بود دیگه، گفت برگردم برم خونه. خونه. آره نه من گفتم یکم ویو رو عوض کنم یه هوای تازه‌ای باشه فرش باشه نشد آنتن نمیداد. آره آره اومدم تو خونه. آخه بعضی وقتا پگاه توی لایواش میره تو ماشین میشینه. اونم به خاطر بچه ها. آره مامانا که بچه دارن خب آره مجبورن که بعد یه یه جایی ذره بریم صدا نیاد. ساکت. الانم انقدر بهشون گفتم بچه ها هیچی نگی، همه چی گذاشتم براشون. آره هیچی نگینا، من الان میام. خلاصه دیگه همین دیگه. اوکی. خوشحالم در خب خدمتتون هستم قربون. امروز. آره مرسی ما هم مرسی از خوشحالیم. همگی. ممنون دوستان لطف کردین که اومدین توی لایو. مرسی از شما که نگاه میکنیم ما رو حمایت میکنیم. ممنون. ما دوباره یه لایو گروهی اومدیم با افسانه جان و سارا جان و مهمون عزیزمون پگاه جان. امروز هم خدمتتون هستیم با یه 45 دقیقه لایو کوتاه. آره دیگه کوتاه دیگه. کوتاه یه دوستا سوال بکنیم و دیگه مشکلات دوستا یکم رفع بشه بریم سراغ بقیه بیزنسمون. خب عالی. یه دو تا سوال داریم. اول سوال اولیه رو بپرسم ببینم اگه وقت جوابگو بود میریم سراغ سوال دومی، اگه نه سوال دومی میره واسه لایو بعدی. آره ببینم حالا سوال اولیه چقدر پتانسیل جواب دادن داره. سوال اینه که بین بیزنس آنلاین و آفلاین چه تفاوت‌هایی؟ نمیدونم شما قبلا بیزنس آفلاین داشتین، هر کدوم که داشتین میخواین همون شخص شروع کنه اگر که آفلاین داشتین بعد تفاوتش با بیزنس آنلاین بگین، یا مثلا از هر تفاوتی اگه میدونین هر کدوم مثلا دو مورد اشاره کنین بعد بده بعدی بده بغلی. آره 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 هر کدوممون میتونیم دو تاشو اشاره آره کنیم. خب کی آفلاین داشته دستش بالا؟ هیچکی. هیچکی. خودتون. پس اول شما شروع کنی. اوکی. من فکر کردم که بقیه داشتی. اوکی. من خب کارمندی بودم، آفلاین آره بیزنس نداشتم. خب ببین من خیلی مفید مختصر کوتاه یه دو تا اختصار چیزشو بگم تفاوتشو. این که خب ببین من از اولش که حالا دانشگاه بک‌گراند تحصیلی آزمایشگاه اینا داشتم که اصلا از همون اولش هم من نرفتم سراغ کارمندی، دوست داشتم که زودتر پولدار شم. بعد رفتم سراغ کارهای آفلاین، مغازه‌داری از این داستانا و خب خیلی هم شغل عوض کردم چون واقعا تجربه نداشتم، کوچ و منتور کنارم نبود و واقعا به همین دلیل آره مجبور شدم شغل عوض کنم. ببین آفلاین اول باید بری جا پیدا کنی، همون جا پیدا کردنش خودش آدمو پیر میکنه. اینکه جا کجا باشه که پاخور باشه اصطلاحاً که مشتری بگیره، مشتری بیاد، بعد متراژ چجوری باشه. اونجا توی ایران هر صنفی واسه این که تو بخوای یه مغازه‌ای بگیری متراژ خاص خودش رو داره. یعنی مثلا تو میرفتی یه مقدار پول داشتی بعد اون متراژ به اون متراژ میخورد ولی متراژ به اون صفر نمیخورد، مجبور بودی بری دوباره یه جای دیگه بگردی. ببین خیلی همون خود اون جا پیدا کردن آدمو پیر میکنه. و اینکه بعد که جا پیدا کنی حالا باید بیای چیزش کنی، باید بیای توش جنس بریزی. اگه این مغازه خالی کس نمیاد یا آخر یا باید یه چیزی بگیری و انبار کنی و بفروشی یا بیا یه چیزی تهیه کنی و بفروشی. نهایتا یه سری وسیله اولیه میخواد.
که خوشبختانه این دوتا مورد توی بیزنس آنلاین نیست. یعنی اینکه تو احتیاج نداری دنبال جا بگردی، متراژ و این داستانا، و اینکه وسیله خاصی هم نمیخواد که بریزی توی بیزنس آنلاین که حالا از اونا بخوای کسب درآمد کنی. حالا این دوتا رو من گفتم، بقیه‌شو شما دوستان زحمت بکشین لطفا. آره ممنون. آره آخه نکته خوبی بود. در ادامه صحبتت میخواستم بگم که میگی که باید جنس بریزی توی مغازه. همون قبل که جنس میریزی امنیت هم پایین تر میاد، چون حالا توی ایران شما تجربه شو داشتی. گفتی به هم دوزد بگو دست گذاشتی رو دلم. آره همینو میخواستم بگم، اون امنیت شغلی رو ندارین شما. یعنی هر آن ممکنه اگر که جنساتون حالا مواد غذایی باشه که خب ممکنه خرابی، اکسپایر میشه، تاریخ مصرف داره. یعنی ولی جمله داری آتیشو داره منو تازه میکنی. نگو دیگه پگاه نگو. ولی خب دیگه آره این امنیت خب خیلی مهمه. و اینکه حالا توی بیزینس آنلاین ما جنسی رو نداریم، بیشتر یه خدماته. حالا خیلی از بیزینس های آنلاین هستش که محصول میفروشن، ولی خب بیزینس آنلاینی که ما انجام میدیم خدمات هستش و هیچ محصولی نداریم که نگران موضوعی باشیم که حالا الان جنسمون خراب میشه یا رو دستمون باد میکنه به قول معروف. تاریخ داره، بالاخره چک باید بدی به کسی یا پولش رو چیز کنی. اینا همه مزایای بیزینس آنلاینی هستش که حالا هر بیزینس آنلاینی حالا نسبتاً متفاوت هستش. ولی خب چیز دیگه ای که برای من مثلا جالب هستش محدودیت زمانی هستش. در بیزینس های آفلاین بیشتر از 12 ساعت شما نمیتونی کار بکنی دیگه، نهایت ساعت 9 میرین تا 9 شب یا 10 شب. ولی خب توی بیزینس های آنلاین شما محدودیت زمانی ندارین، یعنی توی 24 ساعت میتونین همیشه در دسترس باشین، همیشه میتونین کارتون رو انجام بدین با اون زمانی که خودتون مشخص میکنین. و اینا مزایایی بود که این دوتا مورد، یکی امنیت و یکی محدودیت زمانی نیستش. حالا بغلی شما بگید. من بگم نور میخوره باشه همین. خب همینجور که گفتین مکان رو که محدودیت نداریم، زمان هم محدودیت نداریم و توی این بیزینس، ولی تو بیزینس آفلاین محدودیت مکان و زمان هست که همینجور که آقا شهرام گفتن لوکیشن واقعا مهمه توی بیزینس. و امنیت هم که گفتی موردی هم اشاره کنم که خب باید بیزینس رو بیمه بکنی، باید اینشورنس داشته باشی برای کارمندات، برای خب اموارت، برای اتفاقایی که ممکنه بیفته. ما نه اینشورنس باید داشته باشیم، نه اینکه کارمند بگیریم بخوایم حقوق بدیم، و نه اینکه انبار داشته باشیم که بخوایم بکاپ داشته باشیم و نمیدونم جنسی نگه داریم، شیپمنت نداریم، مرجوعی نداریم. بنابراین خیلی از این دردسرایی که بیزنس آفلاین داره رو ما نداریم. حالا یه چند تاشم هم سارا جون بگه. باشه حتما. یه چیز خیلی خوبی که به نظر من داره این هستش که شما تو بیزنس آنلاینتون نیاز به حضور فیزیکی زمان خاصی ندارید. مثلا برای حالا کار آفلاین شما حتما باید حضور فیزیکی داشته باشین، ولی خب آنلاین هر موقع دوست داشتین، هر موقع زمانشو داشتید میتونید این کارو بکنید، بسته به زمان و مکان خودتون هستش. و ضمن اینکه یه مکان خاصی رو شما توی آفلاین مثلا پوشش میدید، مثلا توی یه منطقه خاصی یا توی یه شهر خاصی، ولی وقتی که بیزنس آنلاین دارین با توجه به هدفهایی که دارین، جایی که مشخص میکنین، ممکنه بخواین توی اروپا یعنی این کار خودتون تو اروپا گسترش بدین، توی آمریکا، توی استرالیا، همزمان برای چندین جا میتونید چندین کشور کار کنین، عدتون رو ران کنید. و برای همین خاطر هستش که میگن اینترنشنال هستش، یعنی شما ضمن این که 24 ساعت سیستم داره برای شما کار میکنه، فقط یه چند ساعت وقت میذارین تا سیستم رو چک بکنید، میتونید طوری عدتون رو ران بکنید که تو کشورهای مختلف بچرخه و اون محدودیت مکان رو ندارید. و یه حسن خیلی خوب دیگه هم که داره، اگه خدای نکرده مثل کووید یک زمانی بیاد که خیلی از بیزنس ها مجبور بشن که خودشون نتونن به کارشون ادامه بدن، مجبورشن بسته بشن، ولی این محدودیت ها برای بیزنس آنلاین نیستش، میتونن همزمان تو خونهشون نشستن کارشون هم انجام بدن و این یه مزیت خیلی خوبیه که کارشون از دست نمیدن. دقیقاً. تمام این مواردی که شما اشاره کردیم من با گوشت و پوستم حس کردم همشون. یعنی برای همین این کارو شروع کردین. واقعا برای همین. آره ببین اون که پگا جون گفت راجع به اینکه امنیت شغلی، واقعا آره من یه روز رفتم دیدم کرکره مغازه شکسته، بالاست در شکسته و جنسا رو بردن.
این اولیش. اینکه اکسپایر شدن و خراب شدن جنس ها، خب من یه ساندویچی داشتم یه مدتی، یه روز صبح رفتم دیدم برق از شب قبلش رفته. ببین تمام جنس های توی یخچال خراب شده بود، یعنی یه ضرر خیلی هنگفت. بعد اینکه افسانه جان گفتن راجع به امپلوی و کارها، میگم تمام جمله رو من حس کردم و یعنی اینا همش تاج خاطره است. اینکه امپلویتون، آره فکر کن مثلا من یه رستوران داشتم، بعد یه روز صبح آشپزم اعتصاب کرد، خب چیکار کنم؟ هیچی، اون رستوران روز بسته شد، هیچ کاری نتونستیم بکنیم تا بالاخره نشستیم صحبت کردیم و دوباره آوردیم سر کار. خب بذار من یه سوالم بکنم داغ دلتو بیشتر. هزینه تبلیغات چقدر دادی؟ حالا میرسم بهش. آره اونم داستانی داشت واسه خودش. آره. بعد اینکه سارا جان گفتش که راجع به اینکه توی منطقه و محله شما نمیتونی یه منطقه بیشتری رو کاور کنی. ما اومدیم توی بندر عباس، من یه رستوران کیترینگ داشتم. بعد خب ما داشتیم محله خودمون رو کاور میکردیم. بعد یکی فکر کن، خب بندر عباس شهر بزرگی هم نیست، کوچیکه. یکی از مثلا ما این سر شهر بودیم، یکی از اون سر شهر تماس گرفت که آقا ما توصیف غذاهای شما رو شنیدیم و برای ما یه پیک بفرستیم. ما گفتیم اوکی. ببین موتوری من رفت 1.5 ساعت بعد برگشت. یعنی من تمام دلیوریام موند رو دستم. خب ما 5 تا پیک داشتیم ولی همون یه دونه اصلا اون روز کلا دوباره به هم. میگم تمام این چیزایی که شما دارین میگین واقعا تفاوتایی ممکنه خیلی ریز باشه، ولی شما هر روز باهاش درگیری و هر روز داره اثر میذاره روی بیزنست به انواع مختلف. آره. بعد خب حالا یکم میخواین دوباره شما رو چیز کنیم، بعد بریم سراغ تبلیغاتی که پگاه از من سوال کرد که من همش صحبت نکنم. به نظرتون دیگه چه اختلافات دیگه هست؟ اینکه مثلا شما امپلوی دارین، امپلوی حالا مثل اون داستانی که مثلا پیش اومد نخواد بیاد سر کار، یهو بگه من نمیام، هیچ چیزی هم نداره، هیچ ضمانتی هم نداره که بخواد بیاد سر کار و بخواد چون به اجرا بذارین اینجوری. اونو با امپلویا چجوری میشه رفتار کرد توی آفلاین و خوشبختانه توی آنلاین این داستانو نداریم ما؟ من یه موردی بگم، تفاوتی که خیلی مشهوره همون آنلاین بودن ما هست که بسته به اینترنت هست. خب هر مشکلی که تو سیستم به وجود بیاد، سیستم پشتیبانی خیلی سریع میتونه اینو رفع کنه، یا با یه گوگل کردن، با یه سوال از کوچ یا تیمی که ساپورت میکنن بپرسیم، خیلی زود مشکلمون رفع میشه. ولی توی بیزینس های آفلاین اگر که دستگاهی خراب بشه، اگر نمیدونم آفیس توری بشه، اگر به قول شما امپلوی بخواد چند روز نیاد، خب کار میمونه کلن و دوباره دردسر اینکه بخوای کسی استخدام کنی، مصاحبه کنی، نمیدونم اون هزینه‌ای که باید بکنی تا کسی استخدام بکنی، اینا همش توی بیزینس آنلاین ما صرفه‌جویی میشه و خیلی سریع انجام میشه و حتی مشکلاتی که ما داریم تو گروه میذاریم تو 10 دقیقه ماکسیموم، تو 10 دقیقه جوابشو میگیریم و میتونیم که بقیه‌شو انجام بدیم. فکر میکنم که اینم یه مزیتیه که بیزینس آفلاین نداره. درست. سارا تو دور و برت کسی بوده که بیزنس آفلاین داشته باشه؟ آره خیلی‌ها بودن که داشتن. چه بعضیا خب نتیجه‌ای ازش گرفتن؟ خب بستگی داره، و بعضیا چند واقعا سال داشتن اون بیزنس رو مداوم؟ بعضیا خب واقعا موفقم هستن، هنوزم دارن کار میکنن و موفقم، ولی خب تایم زیادی رو دارن روش میذارن. یعنی از صبح زود، من مثلا یکی از آشناهایی دارم که خیلی هم موفق هستش تو بیزنسش، ولی واقعا هم زمان میذاره. یعنی از ساعت، با این که درآمد خوبی داره و اینا، ولی از 7 صبح بیدار هستش همینطور تا 10 شب، یعنی یک سره داره کار میکنه، ضمن اینکه کارمندای زیادی داره و ضمن اینکه در ماه مبلغ زیادی رو بابت جاهایی که مثلا داره و ضمن کارگرایی رو که زیر نظرش دارن کار میکنن، چون مثلا تو کار ساخت و ساز هستش داره انجام میده، یعنی هزینه های زیادی رو داره، بیمهشون، و اگر خدای نکرده یه اتفاقی برای یکیشون بیفته، خب هم خودشون ناراحت میشه و هم کار بیمه و چیزای دیگه هم هست، چون خیلی هم آدم با وجدانی هم هستش. مثلا یادم چند وقتیش میگفتش که یکی از کارگرام افتاده، نمیدونم پاش شکسته و اینا، خب مجبور شده هم خانواده‌اش رو ساپورت کنه هم خودش رو، علاوه بر بیمه خب فقط میتونسته بیمه رو بده، ولی حالا از نظر وجدانی این کارم کرده، چون که مثلا میگفته خب سال‌هاست داره بر من کار میکنه، بر کار من هستش.
ولی تایم خیلی زیادی رو داره میذاره. ضمن اینکه شما اگه مقایسه بکنید با کسی که داره اینجوری آنلاین کار میکنه، نه این درگیری ها رو داره که با کارگر در تماس باشه یا حتی با کسایی که دارن براش کار میکنن، کارمندش هستن، همینجا مثلا، یا هزینه مکانهایی رو که داره، چیزایی که اینا رو اصلا نداره. و اینکه خودت هستی و یه سیستمی که داره برات اینترنشنال کار میکنه، اون شخص همون یه قسمت رو داره کاور میکنه، همون شهر رو داره کاور میکنه. با اینکه همون شهر هستش، خب تایم میرم که داره میزنه از خیلی از وقتای زندگیش داره میزنه. یعنی یک سر از 7 صبح تا 9 شب 10 شب زمان کوتاهی نیستش، خیلی زمان زیادیه که آدم بخواد کار بکنه تا بتونه بیزنسش رو مثلا پا برجا نگه داره. الان فکر میکنم نزدیک 20 سال هستش که داره این کار انجام میده، آدم موفقی هستش، ولی واقعا پشت کار دارن ایشون. و ضمن اینکه مثلا ساپورت خانواده‌شون هم داشتن قبلا، پدرشون تو این کار بودن، مثلا ساپورتشون کردن. میدونید اینطور نبوده که از اول فقط خودشون باشن. ولی خب میگم در مقایسه، مثلا من زمانی که جوین شدم به اینجا میبینم که بعضیا خیلی خوب پیشرفت میکنن، خیلی بیشتر از اون بیزینس دارن درآمد در میارن. مثلا یه خانومی هستش 3 سال کار کرده، واقعا خیلی بیشتر از اون، و تایم میرم به این صورت نذاشته که این آقا داره کار میکنه. شاید مثلا اول تایم زیادی گذاشته باشه، ولی بعد از اون تایم رو نذاشته واقعا، و اون درگیری رو با مثلا کارمندا و چیزای دیگه نداشته. ببخشید خواهش میکنم. یه لحظه رفتی. آره نه خواهش میکنم. ببین آره، اینی که گفتی کارمند افتاد پاش شکست، میگم تمام جمله رو من حس کردم با اون آفلاینه. آره ما یه چیز داشتیم، آسانسور داشتیم توی مغازه، انبار بالا بود، رستوران پایین بود. کارگر رفت بالا که تو انبار چیز بیاره، آسانسور افتاد. حالا خیلی هم طبقه نبود، یه طبقه بود، ولی از همون ارتفاع طبقه اول با اون پای اصلا همه چی اتاقک افتاد. خدا رو شکر اتفاقی نیفتاد، ولی بازم دوباره یه روز مغازه تعطیل شد تا بخوایم اون درست کنیم. بله آره. واقعا. پگا این سوال تبلیغ که کردی، تجربه خاصی داری یا نه؟ من تجربه ندارم، ولی از این ور اون ور که سوال کردم میدونم که خب بالاخره بیزینس های آنلاین، چون ما در سوشال مدیا فعالیت میکنیم، اون پرداختی که شما میکنی نسبت به بودجه خودته. یعنی پرداختی که توی سوشال مدیا داری، تو فیسبوک، اینستا، یوتیوب، میتونه از روزی $2-3 باشه. ولی وقتی که شما یک بیزینس آفلاین داری، خب مسلما شما پول بیشتری برای تبلیغاتت باید بدی. حالا تبلیغات میتونه چه میدونم تراکت باشه، یا میتونه شخصی باشه، یا اینکه یه سرویس خاصی باید داشته باشی برای تبلیغاتت. منتها خب این میاد این چیز رو، بیزینس آنلاین و آفلاین رو میاد متفاوتش میکنه که خب مسلما آنلاین مقرون به صرفه تر هستش، هم از طرف اینکه شما میخوای استارت بزنی و یک بیزینس اونر باشی. یک بیزینس آنلاین هزینه کمتری داره که استارت بزنی، در صورتی که بیزینس آفلاین، حالا هر چیزی شما ایران تجربهش رو داشتی، حالا توی آمریکا یه فرانچایز رو شما بخوای خریداری کنی، بیشتر از $1,000,000 باید هزینه بکنی که بتونی اون فرانچایز رو بخری. فقط اسمش رو میگیری، ولی بقیه چیزاش دیگه با خودته. آره خب از این مقایسه هایی که میکنم، خب میبینم که خب به هر حال بیزینس آنلاین مقرون به صرفه تر هستش. ولی خب تو تجربهش رو داری و دوست داری من زبون خودت بشنم. آره ببین، آره الان بهار جان کامنت گذاشت که دیروز مثلا اینکه یکی از امپلویاشون نیومده و خب بهار رستوران داره و مجبور شده که تا ساعت 7 شب تو رستوران بمونه. ببین آره این اتفاق واسه تمام کسایی که آفلاین دارن به نوعی افتاده. من هم یه روز دوباره همون بندر عباس بودم، رستوران داشتیم و خب بارون شدیدی اومده بود تو بندر، اصلا سیل را افتاده بود و هیچ کدوم از پیک موتوریای ما نیومدن. ما مجبور شدیم 2 ماشین، ببین ماشین عین قایق رو آب میرفت، یعنی فقط یه استکاک خیلی کوچولو تایر با کف آسفالت داشت و اصلا ماشین داشت عین مثلا موج که قایق تکون میده اونجوری ماشین تکون می‌خورد و اون ماشین بعد چیزا رو میرسونه، غذا رو میرسونه. اصلا داستانی بود، داستان. یعنی واقعا آفلاین روز به روزش آدمو پیر میکنه. راجع به تبلیغات هم که گفتی، ببین خب ما واسه این مغازه بودیم تراکت زدیم. تراکت که باید دوباره تراکت پخش کن بگیری برای این کار. ما گفتیم اوکی مثلا ما 10,000 تا تراکت زدیم برای 10,000 جا. خب نمیدونستیم که این تراکت پخش کن‌ها هر 10 تا تراکت رو تو یه جا میندازن. ببین یعنی پخش کردنش هم دوباره
آره میخندی سارا. ببین نه راست میگی. آخه همینجا هم همینطوریه. من میبینم مثلا این روزنامه رو مچاله شده میارن مثلا 10 تا 20 تا میذارن جلوی در موتور در همسایه‌مون، جدا هم نمیکنن با پلاستیک. نه واقعا مشکلات آنلاین ایناست که واقعا مردم نمیدونن یه سری. آره یعنی باید باشی توش تا اینکه از روش بخونی خب خیلی فرق میکنه تا اینکه حس کرده باشی. واقعا اصلا نظرت چیه؟ حالا من اینم بگم که من خودم یه مدت تبلیغ میدادم، یه مدتی رفتم توی شرکت تبلیغاتی تبلیغ میگرفتم. اون موقعی که تبلیغ میدادم پول خرج میکردم که تبلیغ بدم. موقعی که تو شرکت تبلیغاتی بودم کسی نمیومد پول بده. شما کجایی؟ یعنی مشتری تبلیغات گیر آوردن هم داستان بود دوباره. حالا یه چیزی که هستش، بحث تبلیغات رو گفتی شرم جان، این بیزینس حالا من صحبتشو کردم که اینم اختیاریه که هر کسی اگه دوست داره میتونه هزینه تبلیغات رو هم بده. خیلی هستن در این بیزینسی که ما داریم انجام میدیم حتی $1 هم پول تبلیغات ندادن و به درآمدهای بسیار بالا رسیدن، موفقیت به دست آوردن. فقط اینی که راهش رو پیدا کردن و روشی که استفاده میکنن برای تبلیغاتی که انجام میدن تونستن تو این راه موفق بشن. یعنی این قضیه میتونم بگم که واقعا مغروم به صرفه است. یعنی بازم شما خودتون هستین که مشخص میکنین اصلا میخواین پول تبلیغات بدین یا نه. برای افسانه جان نظرت چیه راجع به کسایی که پول ندادن و تبلیغ کردن؟ چجوری همچین چیزی میشه؟ آیا پلتفرم خاصی داره، روش خاصی داره؟ همینطور که پگاه جون گفت راهش رو پیدا کردن و خب خیلی اصلا مهارت دارن تو اینکه با افراد دیگه کامیونیکیت کنن. یه مهارت خاصی میخواد که بعضیا دارن و ازش تو این بیزنس خیلی خوب میشه استفاده کرد که با همین وارم مارکتینگ، با دوست و آشنا. حالا ما میگیم که اصلا نیازی نیست کسی دوست و آشنا رو خبر کنه و بیاره تو این بیزنس، ولی خب خیلی ها هستن که مثل بیزنس فامیلی هست که خیلی خوبتر جواب میده. شاید دوست داشته باشن که به دوست آشناشون هم این فرصت رو وقتی میان توش میبینن انقدر خوبه توصیه میکنن یا در موردش حرف میزنن، دوست آشنا مشتاق میشن میان و خب اونا هم جذب بیزنسشون میشن و برای هر دوتاشون سود داره. و اینجوری دیگه اون سیستم اتوماتیک که میگیم ما کمپین تبلیغاتی را میکنیم و دیگه نیاز ندارن، یعنی هیچ هزینه‌ای نمیدن و فقط با همین که از سوشال مدیاشون فرنداشون رو دعوت میکنن یا اطلاع رسانی که میکنن، به هر حال یه سری هیچ خبر ندارن. وقتی ما اطلاع رسانی میکنیم تازه میفهمن که همچین بیزنسی هست و مشتاق میشن که بیان و جوین بشن. و همین که داشتین در مورد مقایسه هزینه ها میگفتین، فکر کنین هر بیزینسی هم که الان داشته باشین، بیزینس $1,000,000 یا بیزینس مثلا $100,000، هرچی که باشه آخرش به تبلیغات نیاز دارن. در کنار اون کار سخت بیزینسی که دارن فول تایم انجام میدن، از صبح به قول سارا از صبح زود تا آخر شب، شنبه شنبه هم ندارن، تمام هفته کار میکنن. بعد قسمت تبلیغاتشون هم باید حتما فعال باشه، یعنی هیچ بیزینسی بدون تبلیغات بدون مارکتینگ نمیچرخه. حالا ما بیزینسمون اینجوریه که ما کار سختی نمی کنیم اون پشت صحنه، ما فقط سیستم برامون کار سختش رو انجام میده. همین قدر که ما اطلاع رسانی میکنیم این قسمت مارکتینگ ماست و در واقع اون سرمایه گذاری که کردیم اون قسمت دیگه قسمت درآمدزایی ما رو پوشش میده. بعد همین قسمتی که ما کار آسونش رو میکنیم تو سوشال میدیا که وقت میگذرونیم به جاش درآمدزایی میکنیم، قسمت مارکتینگ ماست و این هم هزینه رو خیلی پایین آورده و هم زحمت ما رو کم کرده. فکر کنم اینم یه تفاوت مهمه آفلاین و آنلاین. البته همه بیزینس‌های آنلاین هم اینجوری نیستن، ولی خب بیزینس ما اینجوریه که ما نه جنسی قراره بفروشیم نه کار سختی انجام بدیم. آره راجع به این که گفتید یه چیزی اومد تو ذهنم که توضیح رو کامل کنم و دوباره راجع به اون تجربه که واسه خودم پیش اومده بذار ببینم راجع به چیش بود یادم رفت. راجع به بندرعباس. نه بندرعباس نبود، نه تو خود ای خدا یادم رفت. راجع به تبلیغات بود، راجع به پشت صحنه بود. راجع به تبلیغات این که آره گفتی که تبلیغ میکنیم و ممکنه بعضی ما رو ببینن و بیاد، دقیقا همین اتفاق افتاد. من
خب یه سری از پست های من رفت تو اکسپلور، بعد یه چند تا از بچه های فامیل دیدم و اومدن خصوصی پیام دادن شرم چیکار داری میکنی؟ ما تو اکسپلور دیدیمت دیگه. اونجوری توضیح دادم آره همینجوری، یعنی واقعا وار مارکتینگ یه جوری اینجوری حساب میشه که شما میتونید به دوست و آشنات هم بگی و خب چرا که نه اونا هم بیان از این فرصت استفاده کنن. آره از این فرصت استفاده کنن. آره بعد دوباره موضوع بهاره سر بهارم همین شد داستان. من دوباره موضوع یادم رفت. یکی از دوستان سوال کرده که راه تبلیغات رو از کجا باید پیدا کنیم. سارا نظرت چیه؟ من تو همین بیزنس ما آموزش میبینیم، ولی من تو همین بیزنس خودمون دیدم همونجور که افسانه جون و پگا جون گفتن که خانومی هستن که واقعا خیلی هم موفق هستن و هیچ هزینه‌ای هم نکردن. ایشون حالا علاوه بر وال مارکتینگ با ویدیوهایی که تو سوشال مدیا میذارن، میان مثلا حرف میزنن، تبلیغ میکنن، تونستن خیلی ها رو جذب بکنن و موفق بشن. واقعا این که راهش رو پیدا بکنید اینه که مثلا بیاد چطور بتونید بیاد قشنگ بگید. حالا هر کسی یه جوره، بعضی دوست داره بیاد ویدیو بذاره، خیلی هم هستن حتی موفق هستن اصلا نه ویدیویی از خودشون میذارن نه لایوی میذارن، حالا بلد هستن که چطور مثلا متنایی رو درست بکنن، تنظیم بکنن، بیارن. این همه بستگی به خلاقیت خود فرد داره که چطور میخواد کار بکنه، چطور ادورتایزینگ بخواد انجام بده تا بخواد موفق بشه. برای اینکه الان من نگاه کردم امروز دیدم به جای 206 شدیم 207,000 نفر. خب هر کسی یه ایده‌ای داره، یه چیزی داره، خلاصه میگردن و راهاشو پیدا میکنن. خیلی هستن که واقعا موفق شدن از طریق از طریق حالا خلاقیت خودشون بدون اینکه بخوان هیچ هزینه‌ای بکنن. یکی هم دوست داره حالا یه هزینه‌ای میکنه ولی خب اونم موفق. این هزینه‌ها واقعا در قبال اون چیزی که به دست میارن چیز زیادی نیستش که میکنن. مثلا همونجور که پگا جون گفت روزی $2 $5 $6 میخوان ماهی مگه چقدر بشه، در قبال اون کمیشنی که دریافت میکنن واقعا چیز قابل توجهی نیستش. درسته. یادم اومد افسانه جان گفتی روزهای تعطیل. ببین خیلی از بیزنس های آفلاین، نمیگم همش، خیلی از بیزنس های آفلاین روزهایی کار میکنه که بقیه مردم تعطیلن و بنابراین شما اون روز باید سر کار باشی. و باز من میگم اینو من دوباره با گوشت و پوستم حس کردم، یعنی که واقعا جمعه ها من هیچ وقت خونه نبودم. اگه خونه بودم بیزنس میخوابید. و واقعا اصلا هیچ وقتی واسه خانواده. یکی از دوستانم نوشتن که خلاقیت مهمه. دقیقاً خلاقیت خیلی مهمه توی این بیزنس. ناخودآگاه رفتیم سراغ مقایسه کردن بیزنس خودمون با بقیه بیزنس آنلاین ها. آره خب ادامه بدیم همین داستانو. موضوع خوبیه. آره پگا نظرت چیه؟ آره وقت داریم. نظرم راجع چیه؟ اختلاف بیزنس خودمون با بقیه بیزنس آنلاین ها چه تفاوتایی؟ ما که تجربهشو نداریم، همه شما تجربه دارید داغ دلتون. آره دیگه نه آنلاین ها رو دارم چیز میکنم. آنلاین بیزنس خودمون تجربه آنلاین هم ندارم. میدونی چی میگم؟ تجربه آنلاین هم تا حالا نداشتم ولی شنیدم. یعنی دیدم بیشتر چیزایی که من دیدم فروش محصول بود و چون با پرسونالیتی من جور نبود که من بخوام جنسی رو پروموت بکنم، در نتیجه ایگنورش کردم و ازش گذشتم. ولی خب خیلی تبلیغات زیادی رو میدیدم برای محصولات آرایشی فلان اینا. ولی خودم تجربه‌ای که دارم بر همین میگم که البته اون آنلاین نبود، آفلاین بود که میرفتم محصول دم مغازه ها میفروختم وقتی که اومدم توی آمریکا. در نتیجه اصلا خوشم نمی اومد از این کار. یه سبد پر میکردم دم والمارت وای میستادم اینجوری میکردم، اصلا دوست نداشتم. در نتیجه یا در خونه همسایه ها، چون میخواستم شروعم بود در آمریکا و میخواستم یه کاری رو انجام بدم، این کار رو شروع کردم و دوست نداشتم این کار رو. هیچ تجربه آنلاین دیگه هم نداشتم. ولی خب چیزی که واقعا جذاب بود برای من در این بیزینس همین بود که من نمیخوام محصول بفروشم و دنبال آدم باشم برای فروش، چون به نظر من محصول فروختن خیلی سخت بود. چون حالا تجربه آفلاینش رو داشتم که بخوای بگی که مثلا این کرم برای پوست تو خوبه یا چه میدونم این شامپو رو بزن که حالا موهات نریزه، موهات پر بشه. حالا متقاعد کردن آدما در این قضیه برای من خیلی سخت بود و من
اون تجربه رو نداشتم. در نتیجه من میتونم بگم که خب این بیزینس آنلاینی که ما داریم چون فروش محصول توش نیست و بیشتر خدمات آموزشی هستش و یه علم و مهارتی رو داری یاد میگیری و من دوست دارم این کارو، خب به خاطر همین بیشتر جذبش شدم. افسانه جان نظرت راجع بخواست کنم اجازه؟ بله بله بفرمایید. یادم نرفته یه چیزی بگم. یکی این که خب ما معمولا میگیم که برای درآمد دوم بیان این بیزنس رو شروع کنین و چه کاری رو میشه انجام داد که از وقت مرده، از وقتهای اضافی و آخر شب وقتی که دیگه هیچ کسی کاریت نداره، بیکاری، به جای یه فیلم دیدن میشینی بیزنست رو مراقبت میکنی، کارش رو انجام میدی. یکی این که این بیزنس آنلاین واقعا مناسب کسایی که میخوان برای درآمد دوم شروع کنن، حالا فعالیتشون رو بکنن بعد ببینن که به درآمد اولشون تبدیل بشه یا نه. و یکی هم این که برای همه تیپ آدمی مناسبه، برای آدمای خجالتی، برای آدمای پرحرف، برای آدمای کم حرف، به خاطر اینکه انواع مدل تبلیغات رو به ما یاد میدن توی این بیزنس و آموزشامون هست و هر کس مناسب روحیات خودش، اینکه نمیخواد اصلا صورتش رو نشون بده جلوی دوربین بیاد یا دوست داره که بیاد جلوی دوربین هر روز حرف بزنه مثل ماها که تازه اینجوری شدیم. ما هم خجالتی بودیم، منم نمیخواستم اول ولی آدم یاد میگیره. ولی اعتماد به نفسمون رو بیشتر کرد، تونستیم این کار رو بکنیم و چقدر خوبه دیگه. حالا این تابو رو شکستیم، ما هم جوین شدیم به سوشال میدیا، ولی میگم یعنی مناسب هر تیپ شخصیتی هست، از بیزنس اونر، از کسی که دکتر، مهندس، نمیدونم همش کار آکادمی کرده یا توی بازار بوده، ریل استیت بوده، هر چی که بوده. الان فکر میکنم این بیزنس میتونه یه گوشه از کارشو بگیره و یه مهارتی بهش یاد بده که جاهای دیگه هم میتونه ازش استفاده کنه. آره این اشخاص با این بک‌گراندایی که گفتی الان همشون تو این بیزنس ما هستن الان. آره از تمام تخصص‌ها هستن، بنابراین تجربه حضور این اشخاص تو این بیزنس رو هم داریم. یکی از دوستان سوال کرده که تبلیغات تو اینستاگرام بهتره یا فیسبوک. ببین ما توی 7 پلتفرم تو این بیزنس آموزش، تو این سیستم آموزش می‌بینیم و اینکه هر کسی اون پلتفرم خودش رو پیدا میکنه. شاید من توی اینستا خیلی راحت تر بتونم تبلیغ کنم، راهش رو پیدا کرده باشم، یکی دیگه مثلا بره توی تیک تاک راهش رو پیدا کنه، یکی توی فیسبوک. موضوع اینه که تو خودت با کدوم پلتفرم مچی، با کدوم بیشتر حال میکنی، با کدوم راه دستته، با همون میتونی تبلیغات رو انجام بدی و 100% وقتی که خودت باهاش مچی جوابش رو هم میگیری ازش. سارا نظرت راجع به داشتن منتور و کوچ تو این بیزینس؟ اتفاقا من میخواستم اتفاقا به همین موضوع اشاره کنم که یه مزیت خیلی خوبی که این بیزینس آنلاین در مقایسه با آنلاین های دیگه داره وجود منتور و کوچ هستش که شما رو خیلی کمک میکنن برای اینکه یه راهی هستش که مشخصه، یعنی لازم نیست که شما آزمون خطا دوباره بکنید. این راه رو همه رفتن موفق شدن، کسایی که از قبل بودن میتونن به شما کمک کنن که همین راه رو برید تا موفق بشید. خب در نتیجه زودتر میتونید به موفقیت برسید چون خطاهایی رو که اونا کردن انجام نمیدید و این یه چیز خیلی خوبه. چون تو بیزنس های دیگه این ساپورت رو اصلا ندارید، فوقش بخوام برای شما یه سی دی آموزشی بفرستن، اصلا کسی نیست که بخواد جوابگوی شما باشه. و اینکه یه خوبی دیگه ای هم که داره، شما اصلا شارژ ندارید که دوباره بخواید مثلا سالیانه مثلا شارژ بشید یا ماهیانه شارژ بشید، اینم نداره. یعنی یک بار یه هزینه میکنید این کوچ و منتور و آموزش ها با اینکه آپدیت میشن ولی شما همیشه بهش دسترسی دارید، یعنی هزینه دوباره نمیکنید و بیام مزیتاش زیاده. یکی دیگه هم این درآمد ثابت ماهیانه این هستش که بعد از اینکه به یه رنکاب خاصی رسیدید که حالا ما اصطلاحاً بهش میگیم همون بازنشستگی، یه حقوق ثابت مقدارش هم بالا هستش، واقعا $5000 خیلی قیمت خوبه. آره خیلی خوبه. من اتفاقا باورتون نمیشه از یه نفر از دوستان پرسیدم که پزشک متخصص هستش، وقتی به من گفتش که حقوق بازنشستگیشون توی امریکا هست $3500. باور میکنید من تعجب کردم و فکر کردم، گفتم خب پس این بیزنس خیلی خوب داره واقعا این کار انجام. بی خود نیست که روز به روز دارن بیشتر بهش جوین میشن، برای اینکه شما هیچ بیزنس دیگه ای رو پیدا نمی کنید که بخواد بعد از یه رنکاب مشخصی که انجام دادید که اونم مثلا با توجه به فعالیت افراد بین 3 تا حالا میگیریم 6 سال مثلا
زمان زیادی واقعا نیست، حتی اگه 10 سالم بشه به نظر من خیلی خوب هستش واقعا. اگه یکی بخواد خب مثلا در کنار کارش مثلا اینو به عنوان سایت جاب داشته باشه، وقت کمتری بذاره طول بکشه تا به این رنگ ها برسه، بازم خیلی خوب هستش واقعا. این چند تا از مزیت‌های خیلی خوبی هستش که به نظرم در مقایسه با شغلای دیگه داره. ببین و تو 35 سال وقت میذاری روزی 8 واقعا ساعت که برسی به اون، تازه اگه پزشک متخصص باشی برسی بله به اون 3000 خورده ای. خب ببین در حد لولای من بازنشستگی در حد 1300 400 دلاره. اوکی، یعنی اینکه تو 35 سال وقت میذاری روزی 8 ساعت، تازه بعضی وقتا هم بیشتر، تا برسی به اون 1300 400 دلاره. اوکی، بله ولی توی این بیزنس شما با 5 سال اصلا بگی روزی 8 ساعت وقت بذار. نمیشه اصلا واقعا، همون اوایل خیلی وقت میگیره، آره بعدش نه واقعا اصلا میگم اینقدر روزی زیاد 8 ساعت نیست. وقت بذار، بله میارزه بعد از اینکه 5 بله سال برسی به اون 5000 تا 35 سال صبر کنی تازه برسی به 1300 دلار. اصلا ببین واقعا 5000 تا تموم نمیشه، اون 5000 تا ثابته، شما میتونی همینطوری کار درآمدزیات کنیم. هم ادامه بدی، درسته 5000 تا بشه 15 تا 20 تا 30 تا، یعنی همچین چیزی هم آره هست. فقط 5000 تا آره ثابت نیست که شما ول کنی بگی خدافظ. اینو اضافه کنم، موقعی که شما به اون 5000 تا حقوق بازنشستگی یا پسیو اینکام میرسی، مقدار کمیسیونی که کنار اون 5000 تا میگیری به حدیه که 5000 تا پول خوردش حساب میشه. درسته یعنی آره اصلا دلت نمیاد ول آره کنی دیگه. واقعا هیچ کس فیل نکرده. آره نکرده. آره هیچ کی نکرده. افسانه جان ببین ما داریم میگیم توی این سیستم منتور و کوچ هست. منظور از این که منتور و کوچ کنارتون هستن به چه شرایطی، چه جوری کنار آدم هستن، این نمیتونه یکم بازش کنین، چون یه سری دوستان فکر میکنن که خب منتور و کوچ هست توی این سیستم و اونا همه کار شخص رو انجام میدن که بیزنسش راه بیفته. این نمیشه یه کمی بازش کنی لطفا؟ خب منتور که یعنی کسی که راهبر شماست و اگر مشکلی توی استپ هایی که میخوای بیزینس تو ستاپ بکنی پیش بیاد میتونه راهنمات باشه. خب حالا بعضی از منتورها بیشتر وقت دارن، بیشتر وقت میذارن، بعضیا کمتر، ولی آموزش ها انقدر کامله که اگه افراد آموزش ها رو دنبال بکنن هر جاییش که متوجه نشدن منتور میتونه براشون مثلا مکمل باشه، میتونه کاملش بکنه. اینجوری نیستش که بگیم منتور هر روز میگه که سر این ساعت شما باید سر کلاس باشید، من میخوام بهتون درس بدم و وقت شما رو بگیرم، حالا به خاطر این بیزینس مثلا روزی 2 ساعت شما باید تو زوم باشید. نه اینجوری نیست. اون کسی که وارد بیزینس میشه هر موقع که نیاز داره به منتورش، خب منتور باش هماهنگ میکنه و با هم مشکلش رو حل میکنه. حالا کوچ نظارت میکنه به این مسیری که این 2 نفر دارن با هم دیگه پیش میرن. همه توی یه گروه هستن، توی گروه های مختلفی هستن، ولی کوچ و منتور یه گروه اختصاصی با شخص جدید دارن که باز کوچ در مواقعی که دیگه خیلی مشکل ها تر باشه میتونه راهنمایی کنه. بعد کوچ کارهای بگم مثلا کارهای بالاتریش رو انجام میده، مثلا کارهای اداری، نمیدونم دیگه چی، زوم های هفتگی که میذارن، رفع مشکل جمعی، نمیدونم تبادل نظر، ایده دادن، نظارت بر کمپین های تبلیغاتی. و خلاصه این 2 نفر کاملا مسلطن به کاری که اون شخص جدید داره انجام میده تا به وقتی که بیزنسش کاملا ستاپ بشه، به درآمدزایی بیفته. و اینا خب کنار نمیرن، اینا همیشه هستن، منتها اون کسی که بیزنس خودشو داره بستگی داره که چقدر بخواد که از حضور اونا استفاده کنه و ازشون کمک بگیره. یکی از دوستان سوال کردن که چه تضمینی داره بازنشستگی بعد از 5 سال پرداخت بشه. تضمینش اینه که افرادی که تو این گروه هستن دارن میگیرن این پول رو و تضمینش اینه که قدمت کمپانی مادر هستش و پلن بیزینسی که سالیان سال همین پلن رو داره میره جلو و 50 ساله که قدمت داره و داریم هممون از یه پلن بیزینسی پیش روی میکنیم و میریم جلو. و کسایی که واقعا در این بیزینس موفق شدن روز به روز دارن اضافه میشن و این بازنشستگی رو میگیرن. آره و اگه تضمین واسه این حرفش نبود نمیتونست 50 سال دوام بیاره و هی نفرات بیشتری جوین سیستمش بشن. یه جنبندی کلی بکنیم، این که حالا تفاوت آنلاین و آفلاین که گفتیم،
ولی یه جنبندی کنیم که کسایی که میخوان یه کوچولو یه سوال کوچولو بکنم بعد بریم جنبندی. سارا، ما چه بک‌گراندی احتیاج داریم برای این بیزنس، شروع این بیزنس؟ بله اینو اصلا به بگو هیچ بعد من یه چیزی اضافه کنم. آره به هیچ اصلا برای همون بک‌گراند سوالو خاصی پرسیدم. به هیچ بک‌گراند خاصی اصلا لازم نداره، برای اینکه الان ما تو گروه خودمون که هستیم نزدیک 300 خورده‌ای که فقط برای یه دونه از کوچایی که تو تورنتو هستش از بک‌گراندهای مختلف هست. یعنی شما از دکتر دارید، از مهندس دارید، از آرایشگر دارید، معلم دارید، از خانم خانه‌دار دارید، یعنی از هر قشری بگین خانم و آقا هستن. دانشجو هستش حتی که مثلا 18 سالشه بلافاصله شروع کرده. واقعا از همه قشری هستن، برای اینکه میگم آموزش ها کامل رو هستش و واقعا هم راحت هستش، همه میتونن یاد بگیرن، به هیچ چیز خاصی نیاز نداره. ببین خب من بک‌گراندم علوم آزمایشگاهی بود، اصلا باهاشم کار نکرده بودم تو ایران، فقط کار آفلاین داشتم تو چند تا رشته مختلف، شغل مختلف، و بعد اومدم تو آزمایشگاه. یعنی درسته. اصلا هیچ بک‌گراند مارکتینگی غیر از اون زمانی که رفتم تو شرکت تبلیغاتی و هیچ مشتری هم نتونستم گیر بیارم نداشتم. ولی اینو بگم، ببین من انقدر از همه جا بیخبر بودم تو این بیزنس و هیچی نمیدونستم که نمیدونستم کوچ و منتور این رابطهشون چیه، کی بالاتره کی پایینتره. هیچ اشکالی نداره، همه یاد میگیرن. نه میخوام بگم که واقعا با اون سطح دانش هم شما میتونی بیای وارد این بیزنس بشی. واقعا همینطوره. فقط شما مثلا من الان اصلا میگم من اصلا نه اینستا نه فیسبوک نه چیز واقعا نبودم، ولی واقعا آدم میتونه خیلی راحت یاد بگیره. آره واسه اینکه واقعا سیستم داره آموزش میده. بله. خب دوستان یه جمع‌بندی بکنیم، دوستانی که میخوان بیان وارد این بیزنس بشن چه مراحلی رو باید طی کنن. فکر کنم که هر کی یه مرحله رو بگه که تمامش کنیم. من بگم اول. اول آخر شما بگین دیگه تموم لایو. آره یعنی همه رو بگم. همه رو بگو. خیلی وقت ساکتی. کدوم بالاتر هستش؟ بذارین جواب آقای امید رو بدیم. حالا کدوم بالاتر فکر کنم منظورشون کوچ و منتوره. آره. خب مسلما کوچ بالاترشون تجربه بیشتری داره دیگه. کوچی که چون در این بیزینس وقتی که شما به یه لولی که میرسی میتونی امتحان کوچ بشی، امتحان کوچینگ بدی و کوچ بشی. در نتیجه خب اون نسبت به اون سابقه کاری که شما داری میتونی اپلای کنیم برای کوچ شدن. خب کسی که منتور هستش ماها هستیم که تازه به شروع به کار کردیم و اول کار هستیم، ولی به امید خدا هر کدوم از ماها به اون لولی که رسیدیم میتونیم اقدام بکنیم برای اینکه کوچ بشیم. خب جواب سوالتون هم مشخص شد که کوچ بالاتره. آره. من یه کوچولو اضافه کنم. ببین ما منتورها به لولی خواهیم رسید که میتونیم کوچ بشیم و کوچ خودمون رو نمیخوام بگم که کاتش کنیم، ولی هم لول با کوچمون میشیم. اینجوری یعنی میخوام بگم که کوچ همیشه شخصی نیست که بالای داستان باشه. ما میرسیم هم لول میشیم و شاید بریم بالاتر، نه اینکه بریم بالاتر کوچمون ولی لولمون از لولمون بره بالاتر، درآمدمون بیشتر میشه. آره درآمد بیشتر میشه. آره خب ببخشید بفرمایید پگاه جان. من دیگه نه بابا داشتم هی فکر میکردم یه چیز دیگه اضافه کنم یادم رفت. آره دیدی آدم یادش میره. آره دقیقاً. خب برای کسایی که اول تشکر کنم برای کسایی که الان توی لایو ما بودن نگاه کردن یا بعدا نگاه میکنن. اونایی که دوست دارن وارد این بیزینس بشن اول اسم و ایمیلشون رو به هر کدوم از ماها توی صفحات ما میتونن بیان یا دایرکت بدن یا توی بایو وبسایتمون هست اونجا ثبت نام بکنین، یه وبینار دریافت میکنین. بعد از اون مرحله بعدی وارد دوره آزمایشی ما بشین که $149 آمریکایی پرداخت میکنین و ریفاندبله. برای 30 روز میایین وارد سیستم میشین، یک ویدیو چند ساعته برای شما فرستاده میشه که در اون ویدیو شما با کمپانی مادر، بیزینس، مدل بیزینسی، مدل کمیسیون دهی و تمام جزئیات این بیزینس آشنا میشیم
و همچنین ما شما رو به یک صفحه فیسبوک پرایوتمون دعوتتون میکنیم. اونجا میتونین تحقیقات خودتون رو بکنین و ببینین آدمای مختلف با بک‌گراندهای مختلف با سنین و مذهب‌های مختلف از همه ملیت‌ها اونجا هستن که در این بیزینس فعالیت دارن. درآمداشون رو میتونین ببینین. توی این 30 روز شما میتونین کوچینگ کال بگیرین که با کوچ شما در تماس هستین و پلن‌های سرمایه‌گذاری ما رو بررسی می‌کنین. پلن‌های مختلف هستش نسبت به شرایط خودتون هر کدوم که دوست داشتین میتونین انتخاب بکنین و بیزینس خودتون رو شروع بکنین. اگرم که دوست نداشتین قبل از 30 روز تقاضا بدین که $149 برگرده. این مراحل ورود به این بیزینس. دست درد نکنه. مرسی. آره بازم تبریک میگیم به افسانه جان بابت تولدش. روز خوبی داشته باشید. آره چیزی میخواین اضافه کنین دوستان؟ همه چی کامل بود. من فقط این اضافه کنم که ما هیچ کدوممون با دیدن وبینار تصمیم نگرفتیم وارد بیزنس بشیم. وبینار یه مرحله اولیه است. ما تمام تصمیم گیریمون توی اون دوره 30 روزه اتفاق افتاد که اومدیم تو دوره فهمیدیم اصلا سیستم چجوری داره کار میکنه و چجوری ما میتونیم پول در بیاریم ازش. توی وبینار بهتون گفته نمیشه چجوری میتونیم پول در بیاریم. تو وبینار فقط اطلاعات خیلی کلی راجع به کمپانی راجع به سیستم بهتون میده و اشخاصی که چجوری توی این سیستم به موفقیت رسیدن. اون دوره 30 روزه است که بهتون اون روشنایی و اون آگاهی رو میده که بتونین تصمیم بگیریم برای شروع این بیزنس. و اینکه آره اگه همونجوری هم که پگاه جان فرمود برای اینکه بتونیم با ما در تماس باشین اسم و ایمیل بدیم، ما وبینار رو میفرستیم و دیگه ادامه داستانم که در خدمت همگی هستیم. خیلی هم ممنون از شما که ما رو تماشا کردید. ما این لایو رو سیو می‌کنیم توی پیجامون هم میتونین بازپخشش رو ببینید. ممنون دوستان که بودین توی این لایو با ما. مرسی از همگی. ممنون از همه دوستان. ممنون از پگاه. قربان شما. خداحافظ. تولدتون مبارک. قربونتون. خداحافظ.